سلام بچه‌ها، منی که میشناسید حسین جندقی هستم، نوازنده گیتار. الان دومین ویدیو از سری آموزش‌های ریتم‌خوانی و وزن‌خوانیمون می‌خوایم شروع کنیم. این تیکه‌ای که اول واسهتون زدم بیشتر به خاطر این بود که یه نکته‌ای بهتون بگم. ببینید شاید واسهتون سوال پیش بیاد که آقا جون این وزن‌خوانی ریتم‌خوانی دقیقاً به چه درد ما می‌خوره؟ خب نکته اینجاست. الان همین چیزی که من زدم پایه اصلیش دانستن زمان نوت‌ها بود. یعنی ما از دونستن زمان نوت‌ها میفهمیم که یک نوت رو چقدر باید بکشیم. بعد چند تاشو تو حالتهای مختلف میشینیم کنار هم و به این میگیم یک ریتم. مثلا من 2 تا نوت یه ضربی، یه نوت نیم ضربی میشینم کنار هم، اینجوری میشه. من 4 تا نوت یه ضربی بزنم. 1 2 3 4 1 2 3 4. حالا یه تغییر ریز توش میدم. مثلا بعد از دو یه نوت چنگ میذارم. مثلا میشه 1 2 و 3 4 1 2 و 3 4 1 2 و 3 4. خب حالا با همین یه چیزی بزنیم. یه تغییر دیگه بدیم. مثلا به جای اینکه بذاریم بعد از 2 بعد از 3 میذاریم. میشه دورم نمیزنیم. میشه 1 2 3 و 4 1 2 3 و 4. امیدوارم که تونسته باشم قشنگ توضیح داده باشم که دقیقاً این وزن‌خوانی کجا به درد میخوره. البته این یکی از راه‌های استفادهشه، ولی ببینید دونستن زمان نوت‌ها خب و کاربردشون توی ریتم و اینا باعث میشه شما بتونید ریتم رو درست اجرا کنید و نوت‌ها رو درست اجرا کنید. خب این توضیح خیلی ساده‌ای بود برای روشن‌تر شدنتون. بریم سراغ درس ویدیوی دوم مقدماتیمون. یه مرور سریع به ویدیو قبلیمون داشته باشیم. گفتیم نوت اولی که داریم نوت گرده که 4 ضرب کشششه، 1 ضربه میخوره و 4 ضرب کشششه یا هول نوت. نوت دوممون نوت سفیده که 1 ضربه میخوره و 2 ضرب کشششه یا هاف نوت. و نوت سومی که امروز میخوایم اضافهش بکنیم نوت سیاهه. تو فارسی میگن نوت سیاه. شبیه همون نوت سفیده، فقط دیگه تو خالی نیست. دایرش تو خالی نیست یا بیزیش تو خالی نیست، تو پره دیگه. خب این 1 ضربه، یعنی 1 ضربه میخوره و 1 ضرب هم کشیده میشه. نوت سیاه رو بهش میگن کوارتر نوت. کاملا مشخصه که چرا بهش میگن کوارتر نوت، چون 4 تا از این نوت، یعنی 4 تا نوت سیاه در یک نوت گرد جا میشه. من الان یه جدولی بهتون نشون میدم که کل این 3 تا نوت رو روی هم با شمارش هاشون نوشتم. میبینید که یک نوت گرد 4 ضربه، در یک نوت گرد 2 تا نوت سفید جا میشه که یکی روی ضرب اولش میخوره، یکی روی ضرب سومش میخوره و توی این نوت گرد 4 تا نوت سیاه جا میشه که یکی رو ضرب اول، یکی رو ضرب دوم، یکی رو ضرب سوم و یکی رو ضرب چهارم میخوره. پس با این جدول میفهمیم که آهان اینا نسبتشون به هم دیگه چجوریه. خب بریم حالا چند تا تمرین انجام بدیم با این 3 نوت که ذره روون‌تر بشیم. اولین تمرینی که میخوام بهتون بدم تمرین نسبتاً ساده‌ایه که از 4 میزان نوت گرد، 4 میزان نوت سفید و 4 میزان نوت سیاه تشکیل شده. حالا واسهتون سوال پیش میاد که میزان چیه؟ ببینید نوت ها رو بر یه اساسی تقسیم بندی میکنن. فعلا میخوام یه توضیح خیلی ساده بهتون بدم. بر یه اساسی تقسیم بندی میکنن. مثلا میگن 4 ضرب 4 ضرب، 3 ضرب 3 ضرب، 2 ضرب 2 ضرب. خب الان تو این نوتی که من دارم بهتون نشون میدم 4 ضرب 4 ضرب تقسیم شده، یعنی یه نوت گرد که 4 ضربه تو یه دونه خط قرار گرفته، یعنی بین 2 تا خط قرار گرفته. به این قسمت میگیم یک میزان. به اون خط هایی که اینا رو جدا میکنه و این تقسیم بندی ها رو انجام میده میگیم خط میزان. خب پس این خط های عمودی که توی نوت ها هستن اسمشون میشه خط میزان و فاصله بین 2 تا از این خط های عمودی میشه یک میزان که حالا اگر نوت 4 ضربی باشه مثل اینجا 4 ضرب 4 ضرب تقسیم بندی میکننش. اگر 3 ضربی باشه 3 ضرب 3 ضرب که جلوتر بهتون نشون میدم، 2 ضربی باشه 2 ضرب 2 ضرب و حالتهای دیگه که تمام این حالتها رو
تک تکشون رو بهتون نشون میدم و واسهتون توضیح میدم که کاملا یاد بگیرید. خب بریم شروع کنیم. اولین تمرین با شمارش و ضربه پا، طبق همون چیزی که تو ویدیوی قبلی بهتون گفتم. یادتونم باشه اگر کسی هستید که دارید این ویدیو رو برای اولین بار میبینید و ویدیوی قبلی رو ندیدید، پیشنهاد میکنم حتما برید اول ویدیوها رو ببینید، چون این ویدیوها پیش نیاز همن. یعنی تو ویدیوهای قبلی نکاتی گفتم که اینجا دیگه خیلی تکرارشون نمیکنم و اگر شما اونها رو بلد نباشید شاید یه سری از حرفای منو اینجا متوجه نشید. پس من یک لینک از ویدیوی قبلی یعنی ویدیوی شماره 1 میذارم که برید از اول ببینید و بیایید جلو. خب اولین تمرین شمارش ضربه پا. اول 4 تا ضربه خالی بزنید یا بشمرید، روی 4 ضربه دوم شروع کنید. یعنی من میگم 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. یعنی من میگم 1 2 3 4 و با یک بعدی تازه شروع میکنم. این باعث میشه یه ذره از پیش بتونید ذهنتون رو مرتب کنید، هماهنگ بشید با ضربه پاتون، با خودتون و همه چی درست پیش بره. خب بریم شروع کنیم. یک کمی تندتر میزنم برای اینکه یه ذره سریعتر این نوتو بریم جلو. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. دیدین؟ الان نوت ها رو نسبت به هم دیگه خیلی ساده گذاشته بودم. یک خط نوت گرد، یک خط نوت سفید و یک خط هم نوت سیاه. حالا بریم تمرینایی که یک کمی پیچیده تره و اینجا دیگه تصادفیه دیگه. یعنی شاید یه دفعه یه حالتی پیش بیاد که شما خیلی منتظرش نبودید و باید فکر کنید نوت چند ضرب بود، چه نوتی بود، چقدر بکشم، کی بزنم و همه اینها. باز تاکید میکنم شمارش کردن با صدای بلند، ضربه پا زدن با صدای بلند یادتون نره، خیلی مهمه. حالا تمرین بعدی که یه کمی دیگه به اون شسته رفتگی راحتی نیست، یه کمی بیشتر پیچوندمش. خب 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. اینم از دومین تمرینمون که همه سه تا نوت رو در بر می‌گرفت. نوت گرد، نوت سفید و نوت سیاه. خب حالا رسیدیم به بخش تمرینیمون. باز یه تاکید دیگه بکنم، الان تو این بخش که من خودم نیستم و شما دارید فقط ویدیو رو می‌بینید و نوت‌ها رو میزنید، حواستون باشه اصلاً به خودتون آوانس ندین و در مقابل خودتون کوتاه نیاین. شمارش با صدای بلند، ضربه پا رو هم حتماً بزنید. برای گیتاریستا تاکید بکنم که روی سیم 1 با انگشت آی و ام به ترتیب بزنید که این آی‌ها میتونم را بیفته. برای بقیه نوازندگان، ویولون، پیانو یا کسی که میخواد آواز بخونه یا هر نوازنده دیگه میتونید با دستتون بزنید روی پاتون، روی میزی چیزی، یا میتونید یک نوت پیانو رو بگیرید بزنید، هر جور راحتید، هیچ تفاوتی نمیکنه. یعنی الان وزنخوانی رو یه گیتاریست و از یه دونه مثلا نوت پیانیست ببینه میتونه بفهمی وزنخوانیش چیه دقیقاً، چون 100% مثل همن. 99% نه، 100% مثل همن.
خب اینم از بخش تمرین ویدیوی دوم و اینجا ویدیو دوم تمام میشه. فقط یکی دو تا نکته رو می‌خواستم بهتون بگم. یه نکته خیلی مهم در مورد کامنت هاست. ببینید کامنت هایی که توی یوتیوب میذارید، من سعی میکنم تمام کامنت ها رو جواب بدم و احترام بذارم به همه کامنت ها و همه کسایی که دارن واسه من کامنت میذارن. فقط یه نکته خیلی مهم وجود داره، به خاطر اینکه ما ایرانی‌ها از VPN بیشترمون استفاده میکنیم، به غیر از اونایی که حالا خارج از ایران زندگی میکنن. یوتیوب خیلی از اینا رو به صورت مثلا چیز میشناسه، نمیدونم کلمش چی بود، به صورت در واقع کامپیوتر میشناسه. فکر میکنه اینا رباتن، فکر میکنه نمیدونه که اینا مثلا آدم هستن یا نیستن، چون مدل آی پی همون هی تغییر میکنه. این باعث میشه که خیلی از کامنتایی که شما میذارید، مثلا یه نفر اومده گفته مرسی متشکرم، بعد من میام کامنتشو جواب بدم، وقتی روش کلیک میکنم نوتیفیکیشنی که واسه من اومده کامنت رو بهم نشون نمیده، میشه کامنت has not found، مثلا یعنی کامنت پیدا نشد. خب یعنی شما کامنت رو گذاشتی و من نوتیفیکیشنش هم فرستاده، ولی حد زده که مثلا این کسی که داره کامنت میذاره انسان نیست، رباته. خب به خاطر این کامنتتون حذف کرده. پس اگر دیدید من به یکی از کامنتاتون جواب ندادم، اصلا اینو نشونه بی احترامی یا اینجور چیزا ندونید، یا یوتیوب کامنتتون رو پاک کرده یا هنوز وقت نکردم جواب بدم که سعی میکنم در سریع ترین ممکن جواب بدم. خلاصه ممنون که کامنت میذارید. نکته بعدی در مورد کار با مترونومه که خیلی از بچه‌ها پرسیده بودن که کار با مترونوم رو یاد بدم، اما از اونجایی که کار کردن با مترونوم انقدر گسترده و پیچیده نیست که بخوام یک ویدیو مجزا واسش بسازم و تو درس‌های بعدی وزخوانیمونم کار کردن با مترونوم کاملا وجود داره. توی ویدیوهای بعدی من کامل اینو توضیح میدم. امیدوارم که واسهتون مفید بوده باشه. حالا اگر تا حالا تو این کانال سابسکرایب نکردید و از مخاطبای جدید من هستید، حتما سابسکرایب کنید. اگر میخواید محتوایی که من منتشر میکنم و سریع ببینید و از دست ندید و یوتیوب واسهتون نوتیفیکیشن بفرسته، یه دکمه زنگوله هم کنار دکمه سابسکرایب هست که اگر اونو بزنید وقتی ویدیوی جدیدی منتشر میکنم یوتیوب مطلعتون میکنه تا بیاید و ویدیو رو ببینید. اگر از این سبک محتوا خوشتون میاد و استفاده میکنید، دوست داشتید میتونید لایک هم بکنید. فعلا تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.